دوستای عزیزم همونطور که گفتم اینی که است گفته بودم یکی است برای مایک است دیده ما که است مایک است اینجا زدم البته ریسیورش ما اینجا زدم ترانسمیترش که است اینجا جای اینجا زدم میشه ترانسمیترش یعنی که است این تر کندم میشه بس این تر یعنی دیدین بس این تر کندم میشه بس اینجا که است دوباره این سختم میشه نه یعنی تر قبلا که بود که ما از این ترایپود که نداشتم بس اینی مایک رو اینجا میزدم اینی تر اینی تارش اینجا میزدم نه اینی تر همیشه این تر اوزو مانده بس همین تر ترس مخوردم که گمم نشنه نپرنه بس اینال خوب شد دیر ما خریدم اینال که مایش اینجا دیم اینه دیگه مایک مام که هست اینجا سیف هسته دیگه این ترایپود هم بهترین هسته اینی بطنش که هست ما از نمیتونم استفاده کنم روشن کنم داغ کنم گل کنم دیگه که هست ما 4 طرف جای داره در اینجا زده میتونم در این سایت هم میتونم در پس پوش هم زده میتونم این استیج دی مایک هولدر شد دیگه بس این که ما پس پوش دی بس این نمیرسه اینجا این تار دی که هست کم کوتا هست این بایلان منجی میرسه که ما این حالت دی دیگه هر جایی که برم ویلوگینگ کنم ویدیو بگیرم دل ما فل جمع است خاطر ما جمع است دیگه تمام چیز ما اینجا سیف است محکم است چسب امیتر هر جایی گرفته برم قبلا که بود مازی نداشتم خالی کمره نیتا دست میگرفتم بس ایش هم که است اینتر اوزو ماندک دیگه خیلی بشم راسم معلوم موشد نالی بسیار خوش نمای البته یاردوش که است کینن هستم کمره ما کینن هستم ترایپورش کینن است دیگه السلام علیکم دوستای عزیز ویلکم تو نیو ویلوگ دوستا دیگه باز شما را خوش آمدید میگم در یک انباکسینگ ویلوگ یک دانه سامان خواسته بودم برای آنلاین البته ترایپود است برای کمره خواسته بودم دیگه مو که است با پست آفیس آورده ورته ونجی ما گفت بیا از پست آفیس که است ببر دیگه فی الحال هم پست آفیس را هستم گفتم برم بیرون مورا دیگه یک ریزه ویلوگ برایش جور کنم که انباکسینگ کنم مورا دیگه تاخیر بیننده باشین دوستای عزیز که توخ کنیم که چطور ترایپود برای ما ارائه کردم و خو البته زیاد توخ کردم که یمو خوش آمد که مور خریدم دیگه استیتیون دوستا پست آفیس هستم دیگه این حالی درون مورو یک ویدر شمار نشان بدیم ویدر ملبورن دا امروز نه ویدر از بعد مورم داخل دیگه اومدم که هستن این نال نشان میدین جس کن نبره بس پارسال ما که هستن میدیا بس Yes, please. Is it 69 Homestead? Yes. Yep. Okay, wait a moment. این رفته بایر دوستا دیگه You want to scan? No, I don't need it. Okay. If I couldn't find it, then I'd need it. Your ID. Yep. So I'll just get you to sign on the screen there for me, and then just press the green button to confirm. Okay. Yep, just the green one. Yep, that's it. All yours. All done. Thank you very much. No worries. Have See you a good day. later. See ya. I'm just going to خود دوستا دیگه نه پارسال دم که هست ریسیف کردم اینه چی خودم بود یا گایده را چک کردک دیگه پارسال دادک مرا بعدیش که هست موچزارم که هست اسکن من خوب گفتش مطمئن مش از بعد پارسال دادم را میدیا دیگه دوستا پارسال را که هست مر اشتباه داده از اگو نفر دیگر داده دیگه واپس آمدم از نسبرا دیگه خوب شده میرم توخ کردم یا واپس رئیسم که بگم خلاصه ای از منی از ما تو از پارسال دیگه کس رکاس تابول از ما کده دیگه دوباره واپس رئیسم پست آفیس دیگه
گفتم مگه خلاصه در سیم ادرس که است اسمو نام را تو نکردم سیم ادرس بوده دیگه حال رفته دوباره بیره چک کنه بیره Now, is this person at your address or you don't know them? Yeah, I don't know. Okay, so I'll just return that one to send you. Okay. Okay, I'll just get you to sign on the screen there for me. And then just press the green button. Okay. Yep, that's it, all yours. Yeah, thank you very much. خب یعنی دوستا که است پارسال از ما قسکلان نبود ما گفتم سما از ما قسکلان نبود رضا بود ده دیگه چطور کشته دبیر تول از ما که بس خوبش درا که است نام از خواندم نام از ابلازی که نبود او خوش که از یک دمزو خانه که ما میشیم از یک بچه دیگه است چاینیز است زیاد که است میتر خدا خبره زیاد میتر آنلاین خریداری من برای اخنا پارسال زور که است تول از ما که بود دیگه از من رضا پارسال دیگه دوستا امروز ما خیلی شانس آوردم بلازی پارسال این امروز که است 7 تاریخ آخری روزی بوده دیگه قسمتی ما رفتم گرفتم اگر نمیگرفتم دیگه که است در 16 تاریخ که است رو واپس رای میکرد برای ما دیگه خیلی سخت میشد برای ما درد سرش زیاد میشد یک دیگه در 2 تاریخ که است برای ما ده بوده ده بس ما دیر روز خبر شدم بس امروز ما 7 تاریخ بس ما رفتم گرفتم دیگه 7 تاریخ ما گرفتم میر خلاصه گاڑی کجا پارک کردم در پارکینگ که مایم همین گاڑی ما گم مش از گیرم خبر نیم چی مصیبت است هر جایی که میرم در پارکینگ ما زیاد عذاب میشم دوستا گاڑی پیدا نمیتونم خب دوستای عزیز خانه رسیدم بخیر دیگه بیا که بسم الله کنم انبوکسینگ کنم این پارسل را دیگه بسم الله الرحمن الرحیم خویم که است در نظریم ریسیپت چی است دوستا که خریدم پرچیس اوردر شی دیگه هم که است چی پاراش دهید اینی است دوستای ترایپود کینن است دیگه HG 100 TBR است دیگه مدل شی دیگه اینا اجیگه پارا میشده خویم داکمنت هست دیگه lascia mettere quello یعنی دوستای عزیز یعنی ترایپود برای کمره خاصه البته سر قضیه دیگه چیز هم داخل رایی کدب ایش نفهمیدم سبر که خو شنک داره بیلو خود دوستا صبر کو یک چیز دیگر است دیان
این است ریموت از دیگه. این ریموتش است دیگه، از بطنش کار میشه. دیگه میتونی کی است sometimes کی است ازم بیلنگی بل زمین کی است تر استندم میشه نیتر استندم جور میشه قسم در غیر از او بس اینج کی است کیمرا میلگه سر ما کیمرا خوش چارج بکنم دیگه یه ماست کیمرا ما مای لولی کیمرا البته یه کنن است کیمرا بس ایشم که است ما از امزی کمپانی خریدم کنن است یاردویش دیگه یعنی بسیار خوب چسب است مخصوص امزی کیمرای دیگه ای البته ببخشین ما ولتا سلکت میره باید رویش نیله باشن این تر چکرم مخرانه این تر چکرم مخرانه اینا لیوکی شد اینی تر میتن آدم ویلوگین کنه دیگه کنه نه بس اینیش میتنی اینج کس ای جست مشنی تایت مشنی تر سر ما تایت کن میره یعنی دوستای عزیز دیگه بطنایش که گفته بودم که از بطنایش آدم میتونه استفاده کنه در وقتی ویلوگینگ باز در غیر از او بس یعنی یک سامان دیگه قنقیش رایی کرده ای صبر کجا می لگیدک کیمره اختابیلو آن رسینش که سرین مایه دوستای عزیز این طرح موشه یه بس برای مایک است دیگه این مایک که است مایک را هولد کنه اینجی نه بس اینجی سر ما مایک خده مینالی خو اونور که ما اینجی دوم یاد ما که است ورا در موبایل زدم بس مایک که است اینجی مایه این تر بس اینیش نفهمیدم که اینیش خدا چی باشه دیگه شم اگو به نظری خدا خبر نفهمیدم چی باشه مثلا اینش که است مایک مایه این بسیار خوشنمای چمروسو است دیگه البته ما یک دنه دیگه داشت مزگیر میده شده گو ارزان مخرده مو سلفی استیک بود دیگه مخصوص سلفی استیک نیست مخصوص ترایپود است برای کیمرا و هر قسم کیمرا آدم میتونه این بسیار خوشنمای چمروسوی ترکن این زینچ که است اینی بطن زیر آدم میتونه پریز کنه این زیارده بغل چی نیش که است انتر ایسانو سنم موشه این اینجا بطن داره اینجا این البته شما نظر خدا کامنت بگین که چطور است میده نظر شما ما خوشم آمد اگر البته چارج میشه دوستا دیگه ریچارجبل است
یعنی ریموت از یکی از خلاصه چارج میشه. خوبیشون میگه چارج میشه. این می بود دوست امروز در ویلوگ ما دیگه نظر ضرور در کامنت بگین دیگه. این میر ما خریدم، البته نیاز در زیر داشتم چون این طرف ما رفتم بیخی یک رقم دیسکتاپ بودم دیگه، از این نبوده که قنجره من هیچ سه ویدیو جور نمیتونستم. بس گشته ایبی خریدم ما. بس من امازون هم بوده کم گران بوده، بس ایبی که از کم ارزان تر بوده، از ایبی خریدم برای دیگه. خدا کنه که خوش شما آمده باشه از این ویلوگ ما دیگه. لایک، کامنت، سابسکرایب کنین دوستای عزیز دیگه. همیشه تشکر از حمایتایشون دیگه. باز بخیر قدک ویلوگ دیگه انشالله در خدمت شما عزیزان حاضر میشم. تا او وقت را دیگه خدا یار مددگار از تمام شم. خدا جان جوری بیده شما را دیگه. خدا حافظ.